پیش دادار پیمان کنیم. دل از جنگ جستن پشیمان کنیم. دل من همه با تو مهر آورد، همه آبی چشمم به چهر آورد. اگر پوری دستانی سامی علی، نجنگیم اگر رستمی زابلی. نشانت کجاست؟ نشان کو؟ نشانی من است این. پسر را بکشتم با پیران سر، بریدم پیو بیخیان نامور. پدر جان، دروغ هستین. دیگر چاره نیست. بدان که بر پیکری تو دمت تازه جان. پدر جان بمیرم. نه نه، مرا نیست با کسی مردم پدر. اگر جنگی دامن نیابد دیگر، نگویی که تورانیان دشمنند. بمانشان که شادان به توران روند. دیگر جنگی توران نجوییم و کس، که این بعد که من کردم امروز بس. سال 1960 در شهر مسکو در دانشگاه دولتی صنعت تئاتری به نام لوناچارسکی استودیوی تاجیکی ما 3 سپکتاکل ختمی دانشجویان را به اتمام رساندند و همان سال در مسکو از نظرگذرانی تمام دانشکده های تئاتری برپا گردید. یکی از سپکتاکل های دانشجویان استودیوی تاجیکی شاهان گوزن در همین از نظرگذرانی بسیار موفقیت کلان پیدا کرد و صاحب جایزه یکم گردید. این سپکتاکل از روی افسانه های تئاتری درامانیگار عصر 18 ایتالیا کارلو گوتسی تهیه یافته بود و موفقیت این سپکتاکل نه تنها از هنری خیلی برجسته کارگردان همین نمایش بوریس ولادیمیرویچ بیبیکوف، بلکه اجرا کننده نقش تارتالیا هاشم گادویف وابسته بود. هاشم گادویف در حقیقت من در همین نمایش ختمی در نقش وزیر پادشاه درام برآمد نموده، سیمای یک آدم خائن، بدکردار، حسدخور، بدرشک را تصویر کردند. چنان این اکتور جوان ما عالی جناب بازی کردند که همه اعضایان آزمونی از نظر گذرانی و آنهایی که این سپکتاکل را تماشا کرده بودند از بازی این هنرپیشه جوان تاجیک مفتون گردیدند. هاشم گادویف در همین سپکتاکل این ابراز را با اسلوبی هم فاجعه و هم مضحکاوی اجرا کردند. این وزیر در دربار پادشاه خدمت کرده ایستاده بسیار ناتوانبینی ها، بسیار بدکرداری ها صادر می کند. حتی از بس که این افسانه هست، حتی وی در یکی از صحنه ها شاه را به گوز مبدل گردیده، خودش سیمای پادشاه را تجسم می نماید و ثانی همسر این پادشاه را به زنی انتخاب می کند. خلاصه بسیار کارها، رفتارهای ناشایسته صادر می کند و اکتور در همین نقش برآمد کرده ایستاده دایم از یک حالت به حالت دیگر می گذرد و همه این حالتهای گوناگون را اکتور چنان طبیعی، چنان آزاد، چنان آب و رنگ می داد که از عملیات این قهرمان چشم کنده نمی توانست. من همین طور در
هیئت ختم کنندگان همین استودیوی تاجیکی یک اکتور صاحب استعداد پیدا شد. حاتم گدایف 10 می سال 1937 در شهر کولاب در عائله دهقان تولد یافته است. هزار تأسف که مادرشان خیلی برمحل چشم از عالم پوشیدند و پدرشان عروس نو را به خانه آوردند. مادر اندر چندان به دو پسرچه‌ای که از همسر اول باقی ماندگی بود چندان نگاه بین نمی کرد و گفتن ممکن هاشم جان ایام بچگی را خیلی وزن از سر گذرانید و دوره خوشنودی، شادمانی، خرسندی های نورسی را گفتن ممکن است که از سر نگذرانید، لیکن در دل وی نسبت به صنعت، نسبت به کینو، تئاتر یک شوق و هوس زیادی پیدا شدگی بود و دائم با کینو تئاتر رفته همراه جوره هایشان کوشش میکردند که بی پول با کینو تئاتر درآیند و فیلم های زیادی را تماشا کنند. همین طور این جوان صنف 10 را تمام میکند و سال 1956 به دوشنبه می آید و در گروهی که برای خواندن به مسکو فرستاده می شدند و قبول می شود و 5 سال در مسکو در دانشگاه دولتی صنعت تئاتری تحصیل می کند. خوشبختانه آموزگاران یعنی استادان هاشم گدایف اولگا ایواننا پیشووا و هم بوریس ولادیمیرش بیبیکوف بسیار معلم های زبردست بودند. اولا اینکه آنها هر دیشان تعلیم دهندگان یعنی وارثان دوام دهندگان انعنهای ریالیستی بیوسط استانیسلاوسکی و هم ولادیمیر ایوانویچ دیمیروویچ دانچنکو بودند. آنها مکتب خیلی خوب را از سر گذراندند. در تئاتر خدمت نموده، هم در وظیفه اکتوری هم در وظیفه کارگردانی تجربه به دست آوردند. از بس که خودشان آدمانی صاحب استعداد بودند، از بس که خودشان آدمانی بسیار نیکدل بودند، صاف دل بودند، بچه ها را هم دانشجویان را شاگردانشان را هم در همین روح تربیه کرده توانستند. تعلیم تربیه این دو استاد بزرگ بسیار عالی جناب بود. آنها از کورس یکم سر کرده تا کورس 5 کوشش میکردند که فردیت هر یک دانشجو را کشایند. کوشش میکردند که هر یک دانشجو خودش مستقلانه طرز ابراز آفرین را یابد و در آینده اکتور شده آیسته آیسته با قله های بلند سعی کوشش نماید. البته سالهای خوانش در مسکو نه تنها از آموزگاران بلکه از تماشای موزه ها، تئاتر ها، کوچه ها، میدان های مسکو عبارت بود و دانشجویان از نه اینکه در دانشگاه بلکه در تماشای سپکتاکل های تئاتر های مسکو نیز سبق می آموختند. و بعد 5 سال از یک جوان قامت بلندی کوهستانی هاشم گدایف آیسته آیسته یک جوانی با معرفت، یک جوان با مدنی پیدا شد که و اکنون قاعده قانونهای تئاتر را میدانست و در آفریدن ابراز و جستجوهای تازه به دست آورده و کامیابی ها نائل گشته می توانست. آنها را بعد 1 سال به استالین آباد آوردند و در تئاتر به نام لاهوتی همه‌شان را به کار قبول کردند. من اکنون در اینجا در تئاتر نخستین ملی ما این جوانهای با معرفت، اکتورهای نو، نسل آینده صنعت اکتوری ما اکنون امکانیت پیدا کردند که پیش روند و جستجو کنند و همراه استادان صنعت
театری را به درجه های بلند بردارند. و خوشبختانه سال 1962 تئاتری به نام لاهوتی هاشم گدایف را در نظر داشته به فاجعه فریدریخ شیلر مکر و محبت مراجعت نمود. این پیس سال 1937 در تئاتر لاهوتی تهیه یافته بود. همان سالها این اثر را در تئاتر یکی از رژیسورهای و راهبرای خیلی خوبی تئاتر میتلمن در صحنه گذاشتگی بود و همه اجرا کننده های نقش ها از عهده وظیفه های دشوار برآمده توانسته بودند. اکنون بعد از چندین سالهای گذشته رژیسور تئاتر لنگ خواست که این فاجعه خیلی خوبی آلمانی را با اشتراک هنرپیشه های جوان نشان دهد و در رول اساسی فردیناند هاشم گدایف تعیین شد. این پیس درباره دو جوان، پسر پرزیدنت یعنی حاکم فردیناند و دختر یک موسیقیچی خیلی کمبغال میلر لوئیزا نقل میکند. فردیناند همین دخترک را در کلیسا دیده است و عاشق شده است. چنان عاشق شده است که هیچ حیات را به این دختر تصور کردن نمیتواند و اینا هر دو در حقیقت همدیگر را دوست می‌دارند، میخواهند نزدیک شوند، میخواهند که بخت خودشان را برپا سازند، زندگی نو را سازند. لیکن پدر او پرزیدنت از بس که این دخترک از طبقه خیلی پس بوده است، این مانعگری های زیادی را برپا می سازد و در نتیجه همه این مبارزه ها، مانعگری های یعنی هر گونه دشواری ها، جوان ها به عشق یکدیگر یعنی به وصال یکدیگر نزدیک شدن نمی توانند و البته آنها در آخر اثر قربان می شوند، هلاک می گردند. همه آن فتنه هایی که پدرش پرزیدنت بافت و دیگران عملدارانش آنها را اجرا نمودند، همه این به تقدیر جوانها سبب می‌گردد. من همین اکتور ما هاشم گدایف برای رول فردیناند بسیار زیبا بودند. اولا اینکه قد قامت، وقتی که آن کس لباس های همان زمان عصر 18 را در بر می نمودند و در شادان دویده حتی در اتاق خانه موسیقی نواز میلر پیدا می شدند و لوئیزا را به آغوش می کشیدند و شادمانانه خرسنده آوار با او صحبت می نمودند. خلاصه همه این لحظه هایی که دو جوان را تصویر می کرد بسیار تاثیر بخش بودند. همان سالها یکی از دانشمندان آلمانی در دوشنبه مهمان شده، تصادفاً همین سپیکتاکل ما را تماشا کرده است. بعد وی در صحیفه مطبوعات فکر خودش را بیان کرده است که من در آلمان و دیگر مملکت ها مکر محبت را بسیار دیدم، لیکن این خیل فردیناند را من در یگان جا ندیدم. اینقدر این جوان هاشم گدایف با حرارت آتش مزاج بازی میکند و چنان این عشق خودش را سرشار افاده میکند که کس مفتون میشود به این اکتور. نه این که شیلر، حتی شکسپیر هم در کار و میتواند هملت را بازی کند و میتواند رومیو را اجرا کند. خلاصه همین خیلی یک مفتون شده بهای خیلی بلند داد و در حقیقت هاشم گدایف در بین رفیقانش، همکسبانش در یک قطار سپیکتاکل ها تیز خودش را نشان داده توانست و از بس که همون سالها تئاتر هم به اثرهای معاصر هم به اثرهای کلاسیک مراجعت میکرد، برای هاشم گدایف رولهای بسیار عجایب مهیا گردید.
نه تنها تئاتر لاهوتی، حتی تئاتر روس هم این اکتور را در سپکتاکل های خودش دعوت کرد. ناز در خاطر دارم سال 1973 تئاتر روسی به نام مایاکوفسکی جنگل نام اثر استروفسکی را در صحنه گذاشت و در نقش نشچسلیفسیف هاشم گدایف را دعوت کردند و این هاشم گدایف در این رول در سپکتاکل روسی و به زبان روسی برآمد کرده این قهرمان را چنان عالی جناب تصویر کرد که یک نویگری در حیات تئاتری ما گردید. بعدتر یک چند نقش ها در همین تئاتر اجرا کرده شدند و یکی از همین خیلی نقش های هاشم گدایف این ابراز ابو علی سینا در جوانی سینا نام سپکتاکل بود که آن را تئاتر روسی سال 1982 به مناسبت هزاره ابو علی سینا تهیه نموده بود و هاشم گدایف رول ابو علی سینا را تصویر نمودم. چنان به این رول زیبا بود، یعنی صحنه زیب بود که این رول در خاطر تماشاوی نقش بسته توانست و یک عالم جوان را تصویر میکند که همیشه در مطالعه کتاب ها در کتابخانه ها حاضر شده آنها را اثرهای ارسطو و دیگر فیلسوفان را مطالعه میکند و غرق کتابخانه و غرق علم آموزی می باشد و همین طور در جوانیش ابو علی سینا یعنی نشانه های علمی علم دوزی و نشانه های عالمی خودش را تجسم میکند. من همین خیلی یک جوان صاحب استعداد علم آموزی یعنی معنوان خیلی غنی را در سیمای ابو علی سینا همان سالها هاشم گدایف تصویر کرده توانست. البته هاشم گدایف نه تنها در تئاتر روسی، البته در جای تئاتر خودش تئاتر به نام لاهوی بسیارتر کار میکرد. همان سالها او را به کینو هم دعوت میکردند و یک چند فیلم ها با اشتراک هاشم گدایف به نوار گرفته شدند. نه تنها تاجیک فیلم بلکه ازبک فیلم هم دعوت میکرد، آذربایجان فیلم هم دعوت میکرد و اکتور ما در مقیاس عمومی اتفاقی شهرت به دست آورد. لیکن هاشم گدایف البته و یک اکتور پیش از همه اکتور تئاتر می باشد. ناز در خاطر داریم ما سال 1967 وقتی که تئاتر به نام لاهوتی از نو به رستم و سهراب فردوسی داستان فردوسی مراجعت کرد و این دفعه یکم سال 41 بود، دفعه دوم یعنی سال 1967 این پیس را غنی عبدالله نوشتن و نسبت به پیس پیشتره اثر آن کس یک قطار برتری ها داشت، یک قطار نویگری ها داشت. پیش از همه در اکثر ابرازها در این درامایی که از روی داستان فردوسی تألیف یافته است یعنی خصوصیت فاجعه حس کرده میشد. یعنی قسمت همه قهرمان ها در درام آفریده غنی عبدالله فاجعه‌ای بودند. سهراب هم که این یکی از قهرمان های اساسی می باشد و هم قسمت فاجعه‌ای را از سر می گذراند. این نقش به دو اکتور سپارده شد، هم به عطا محمد جانوف و هم به هاشم گدایف. البته اینها اکتورهای گوناگون می باشند. اولا که هاشم گدایف این اکتوری کسبی دیپلم دار 5 سال در مسکو خوانده است. عطا محمد جانوف باشد و این یک اکتور خودروی که طبیعت به وی یک جهان استعداد بلند را داده است. لیکن صرف نظر از آن که وی معلومات عالی نداشت لیکن از طبیعت استعداد بلند را طبیعت یعنی خدا داده است، صاحب شده است. لیکن باوجود آن وی
از اکتور کسبی هیچ پس نآمد. خب گفتن ممکن است که اینها هر دوشان مسابقه بستند و هر دو به طور خود، یعنی از فردیت خودشان عمل نبوده obraz ساختن. obraz آفریده هاشم گدایف نیز پهلوان بود، نیز وی از اشتیاق پدر خود حالا بهره نبرده است و در آرزوی آن که پدرش رستم را دریابد و همراه پدرش تمام پادشاهان ظالم را نیست کند، همین خیلی یک جوان را نشان داد. لیکن نسبت به اجرای عطا محمد جانوف، هاشم گدایف یک قدر جهت‌های فاجعه‌ای رول را تاکید داد، یک قدر سهراب غمگین، یک قدر اندیشمند بود. بعد همین صفت‌هایی که باید در این نقش در تئاتر پیدا کرد، آهسته آهسته بعد آن که فیلم رستم و سهراب تهیه گردید و کارگردان این فیلم کیمیاگروف رول اساسی سهراب را به هاشم گدایف سپردند. البته کینو امکانیت کلان دارد. خب صحنه‌های بسیاری هست که اکتور میتواند خودش را نشان دهد، ظاهر نماید، هم در صحنه‌های اول که وی در مسابقه‌های ورزشی یعنی لیاقت بلندش را نشان میدهد و هم در صحنه‌های جنگی که وقتی که وی با گرد فرید وا می‌خورد و هم با همراهی وی مبارزه می‌برد، هم در صحنه‌های آخر وقتی که ندانسته با رستم وی جنگ می‌کند و از دست پدرش هلاک می‌گردد. خلاصه در همین صحنه‌های سرشمار امکانیت وسیع پیدا شد که اکتور قوه فاجعه‌ای خودش را پرره تجسم نموده تواند، پرره ظاهر کرده تواند. این یکی از بازیافت‌های خوبی صنعت کینوی تاجیکی ما می باشد که این فیلم در یک قطار کشورها صاحب جایزه ها گردید و تا الحال نشان داده می شود و آفریده این اکتوری تاجیک یکی از شاه اثرهای صنعت اکتوری ما به حساب می رود. لیکن هاشم گدایف یک اکتوری می باشند که اون کس بسیار حرارت بلند دارن، از حد بلند دارن، مثل ولکان. خب یک بار ترکش یافته، خب سرشته کرده این حرارت را نمیتوانند. از طرف دیگر این اکتور که نشانه های خوب ظاهری دارد، خب قد و قامت زیبا، دست های حرکت های موزون بدن، راهگردی ها، خب برای همین هم بیهوده نیست که این اکتور بسیار حرکت را دوست می‌دارد. میخواهد که همه وقت در صحنه در حرکت باشد، همه وقت چست چالاک باشد، همه وقت عمل کند، قهرمانش را در انکشاف نشان دهد. برای همین هم رول های بسیار برجسته در کار برای این اکتور که وی خودش را پرره نشان داده تواند. همین خیلی رول ها نه همیشه میسر میگردیدن، لیکن خود اکتور هم در آرزوی همین خیلی رول ها بود و خودش هم کوشش میکرد که همین خیلی رول را بازی کند و انتخاب وی با فاجعه صفاکل شاه ادیب افتاد. یک سال 1078 وی مستقلانه همراه یک گروه همکسبانش همین سپکتاکل را تیار کرد و با هیئت ایجادی تئاتر شورای بدیعی تئاتر نشان داد و همه در از این بازیافت هاشم گدایف خیلی خرسند شدن. لیکن تئاتر همان سالها سرکار بود و با چند سبب همین سپکتاکل را در صحنه نشان داده نتوانست. لیکن سال 85 وقت ساعت این سپکتاکل آمد و تئاتر به نام لاوتی
спектакли شاه ادیب را در صحنه نشان داد. کارگردان این سپکتاکل خود هاشم گدایف بودن. خود هاشم گدایف از بس که کارگردان بودن، اون کس نه تنها در صنعت اکتوری بلکه در صنعت رژیسوری هم قوه آزمایی بودن. یک چند نمایش ها را تهیه کردگی بودن و ادیب البته یکی از شاهکاری های این کارگردان و رژیسور هاشم گدایف می باشد. شاه ادیب 2500 سال پیش در نیمه عصر پنجم تا سنه ما تالیف یافته است. نویسنده فاجعه نویسی این اثر صفاکل همان وقت از روی روایت ها، از روی افسانه ها، از روی نقل های قدیم همین اثر خودش را نوشته. روزهای ایدی دیونیس نشان دادگی بود. این پیسه درباره آن نقل میکند که یک پادشاهی بود است که وی پسر زنش همسرش پسر تولد نامیده است، اما خداها گفتین که به شما ممکن نیست فرزند را تربیه نمودن، بدبختی می آورد. و این پادشاه به چوپان این پسرک نو تولد یافته را میدهد و میگوید که برده به یگان دشت پرتا که گرگان شغال ها خورند و همین خیل بدبختی به خانه ما نآید و همین طور هم میکند. لیکن چوپان دلش نمیشود به چوپان دیگر این صغیره را، این کودک بدبخت را میسپارد. و در مملکت دیگر یک پادشاهی بود است که پالیپ نامش و فرزند نداشته است و این چوپان دیگر وقتی که این بچه را میبیارد و خرسند میشود که خب سرچه نوکک زایده شده با پدرش در کار نبوده است، با من در کار گفته و کلام میکند. همین طور ادیب کلام میشود و تصادفاً یک وقتی جوان که وی بود در راه روز یک حادثه روی میدهد و یک کس در عربه سوار بود است و در غضب می شود و بینشان جنجال می شود و خوب و ادیب مجبور می شود که خوب دست بردارد و این آدمی بدقهر و بدخشم را زند و وی می مرد. همینطور قسمت تقدیر هم ادیب را به همون کشوری همان پادشاه می آورد و در آنجا خدمت می کند و ندانسته به مادر خودش شوهر می شود. من همین طور این اثر درباره یک پادشاه ادیب نام شخص نقل می کند که وی ندانسته خب به مادر شوهر شده است و از وی فرزندها 4 فرزند پیدا شده است و ندانسته در راه پدرش را کشته است و بعد آن که وی میفهمد خودش را سخت جزا میدهد. من همین خیال در پیسه درباره من همین ادیب نقل می رود. هاشم گدایف کلمه پادشاه را، شاه را گرفته پرتافت و سپکتاکل تاجیکی فقط ادیب نام گرفت. یعنی نه تنها این اثر درباره پادشاه نقل میکنند بلکه درباره عموما انسان خوب هر خیل آهنگ های دینی که در این پیسه وجود داشت آنها اندک اختصار یافتند و خط اساسی سوژت از این اختصاریابی ها هیچ ضرر ندیده است. لیکن سپکتاکل از جانب کارگردان بسیار عالی جناب تهیه یافت. اولا اینکه همه هیئت ایجادی تئاتر بلامی لاهوتی در این سپکتاکل اشتراک کردند و بازیافت های بسیار عجایب بود. بغیر از آنکه صحنه اساسی گاه چرخ میزند، باز هاشم گدایف در پیش صحنه یک مثل آسیاب یک چرخه ساخت که قهرمان ها قریب همه اشان در همین چرخ گاه می افتند، می غلطند و گویا که بدبختی خودشان را می آزمایند، می سنجند. بسیار عجایب بود. و البته بازیافت اساسی این خودی اجرای نقش اساسی از اول سپکتاکل تا آخر تماشابین به تنفس
قسمتی من همین قهرمان اساسی را میسنجد، میبیند، همراه درد و علمهای وی به اضطراب می آید، به هیجان می آید، میگرید، همیشه در لرزه هست. این تاثیر این اسپکتاکل چنان زور بود که اینقدر تماشابینه که بیخبر بودن از این فاجعه قدیم یونانی، همیشه وقتی که اعلاننامه درباره این شب نشان دادن ادیپ خبر میداد، تالار پر از آدم بود و آدمانی که تماشابین هایی که همون شب تماشای شاه ادیپ حاضر بودند چشم از صحنه نمیکندند. برابر اجرا کننده ها تمام رفت روش این نمایش را مشاهده می نمودند. هاشم گدایف شاه را نشان داد که در نزد دربارش مردم آمده شکایت میکنند، میگویند که در شهر وبا آمده است، یک بلای آمده است که هم آدمان مرده ایستادند، هم حیوانات، هم طبیعت، هم درخت ها. خلاصه ما نمیدانیم چیکار کنیم. ادیب ما را نجات ده، این بدبختی، این کدام این از کجا آمد؟ و ادیب امکش را یک خیشش را، یعنی یک خیشی خودش کریان را به پیش خداها میفرستد و میگوید که رو فهمیده بیا و آنها و او رفته یک خبری می آرد که در شهر تا آن وقتی که قاتل معین کرده نشود این بدبختی ادامه می یافته است. یعنی در بین اهالی شهر یک نفر قاتل بوده است. این قاتل کی باشد؟ ادیب اندیشه می راند و در فکر و خیال می رود. حتی وی غیبدان ترنسی را دعوت می کند. ترنسی در حقیقت پیش آمد واقعه ها را گفته می توانست. وی می داند که سببگار همین واقعه ها، بدبختی ها ادیب است، لیکن زبانش هیچ این کلمه ها را گفته نمی تواند. در نزد پادشاه وی خودش را قریب این که لال شمارد، لیکن ادیب به سر وی چنان با خشم و غضب حرف میزند که وی مجبور می شود که گوید که تو قاتل هستی. یعنی بعد شنیدن این کلمه ها شاه لیر، یعنی شاه ادیب از زین پایه بلند به پایان، یعنی مثل عقاب پرواز نموده، حلاس زده از گریبان ترنسی میگرد و میگوید که دویا میگویی. چنان این صحنه با زد و خورد سخت میرفت که همه در تالار تماشا به لرزه می در آمدند. همین طور ندانسته شاه ادیب در هر یک لحظه اسپکتاکل خودش را سود میکند و گفتگو میکند که این قاتل کی باشد. همین قدر جستجو میکند، حتی زنش را، همسرش را، ایاکست را به هیجان می آرد. ایاکست به هیجان آمده درباره یک حادثه ناگوار نقل می کند. می گوید که در چهارراهه یک آدم، همین شوهر پیشتره من لای، پادشاه لای را کشته است. همین که کلمه چهارراهه را این زن ورد زبان گرفت، ادیب در اجرای هاشم گدایف با اندیشه می دارد. چهارراهه این کلمه را چند بار تکرار می کند. چهارراهه یعنی گذشته دور را به خاطر می آورد. در حقیقت چون که باید در همون چهارراهه همین حادثه که باید یک وقتا از سر گذراندگی بود همون را به خاطر می آورد، لیکن باور نمی کند. نه، و می داند که باید نه یک کسی دیگر بودگیست. باز در جستجوی همین حقیقت بشود. بعد خبر می آید که پادشاهی که ادیب را کلان کرده است و پالیپ نام داشت وی از دنیا گذشته است. بعد می فهمد که همین قاصد همان چوپانه بوده است که ادیب خردکک، یعنی
тифлаки безабонро ба ҳамин полиб дода будааст. аз ҳамун қосид вай мефаҳмад ки боз як чӯпони асосие ки ҳамин эдиби хурдсолро ба вай дода буд зинда аст. дар ҳол ба ҷустуҷӯи ин чӯпон одам мефиристад ва ин чӯпонро меоранд. назриев аслиддин ин роли хурдакакро чунон олиҷаноб бозӣ мекарданд ки як шахси як деҳқони тамоман солхӯрдаю хуб камсаводе ки ба тарсу ваҳм гирифтор шудааст чаровайро ба дарбор даъват карданд ва эдиб мепурсад ки ту маро дар хурдсолиам ба ҳамин қосид додӣ мегуфта. вай вирди забонаш хуб ҳаракат намедарояд. сони эдиб маҷбур мешавад ки вайро ба азоб диҳад ва чӯпонро мефармояд ки сарбозонаш одамонаш сарашро хам кунанду пойҳояшро боло бардоранду ва дастонашро ба ду тараф ёзонаду ба онҳо чӯб мебанданду. хулоса мана дар ҳамин як лаҳзаи аҷоиб гуфтугузори эдиб бо ин чӯпон баргузор мегардад ва эдиб дар ҳақиқат мефаҳмад ки дар ҳақиқат мана ҳамин чӯпон вайро дар давраи тифлиаш ба кишвари дигар ба дасти полиб додагӣ будааст, ба дасти чӯпони полиб додагӣ будааст. хулоса ҳақиқат акнун тантана мекунад. акнун ҳақиқат як ҷое ба омада расид. мана ҳамин тавр баъд эдиб худашро ҷазо медиҳад, чашмонашро меканад, кӯр мешавад. занаш ё кас набошад аз ин даҳшат ба хашму ғазаб омада ба даҳшат афтода худашро ба дор меавезад ва эдиб қарор медиҳад ки ин кишварро тарк кунад ва тамоман баромада меравад. ҳамин тавр дар ин спектакл ҳошим Гадоев фоҷиаи олиро таҷассум намуда буд. ду бор ин спектакл дар Москав нишон дода шуд, соли 1988 ва 79 ва ду бор ҳам мунаққидҳои Москав бисёр баҳои баланд доданд ва ҳошим Гадоев яке аз актёрҳои фоҷиавии забардасти мо ба шумор меоянд ки он кас ҳам дар театр ва ҳам дар кино бисёр образҳои дурахшон офариданд ва афсӯс ки солҳои охир он кас бо корҳои эҷодии театр кам машғул ҳастанд ва шояд дар оянда боз тамошобини моро шод гардонда тавонанд.